سلام بچه ها، خوش اومدیم به این ویدیو. ولی این ویدیو مثلا پارت دوشه و اینکه تو این آفتاب لایک کنیم و اینکه ما در این ماشین مشتری رو میشوریم و اینکه کلا ما تو کاباشمون 500,000 میگیریم. اینجا فشم هست بچه ما همه جا میریم و اینکه کلا 500,000 قرار ماشین بده و اینکه اینجا پلاکشون کوبوندن مشتری گرامیمون و اینکه اگه یکشو ندیدین بریم ببینید. اون خلاصه تمیز کردن ماشین اون توه، ولی ما بدون ادیت میکنیم. اینم واسه این کسانی که مثلا ندیدن داریم میگیم. و اینکه ماشین الان اگه به دقت آفتاب خیلیه پلاکشو بپوشونید چون که مشتری گفتن بچه ولی واقعا نمی‌پوشونید. بعد از مشتریمون هم اجازه گرفتیم، یعنی رضایت دادن، یعنی مثلا بدون رضایت مشتریمون نکردیم. و اینکه پارت یکشم حتما ببینیم. و اینکه بچه ها این واسه آبمونه. این اگه دقت کنین این هم واسه کفمونه. بچه این در از سمپاشه که ما حالا آب استفاده میکنیم. آره در از سمپاش، ولی این در اصل واقعیت کف باشه. ویدیوهای خارجی رو ببین با که نمیخوام خیس نخوابی. خیس نخوابی. آره خیس نشه. بعد مثلا فشارش یه دقیقه واسه میخوام بشه بهتره. معلوم نمیشه آیه این مدلی. ولی این مدلی فشارش، ولی مثلا فشار خیلی کم بشه. بیا پایین‌تر بس. این مدلی فشارش خیلیه. حالا بچه کف اینه. فقط فومه. حالا نخوره. البته بچه ها مثلا میخوام روی زمین قلب کشیدن. تو نگاه کن قلبو. اوکی حالا برو کار. میخوام به بچه ها نشون بدم. بچه ها ببینید اینه. تو نزنی. بریم کار. بچه قلب رو نگاه کنین، خیلی خوشگله. بچه منم بهش خودتون با آب کردم. یه قلب با کف میکشم، ولی قول بدید لایک کنید. و بچه آخر این ویدیو کفش هم میگم. این کف نانو کننده ماشینه. اصلا واسه ماشین ساخته شده. به غیر ماشین دیگه به جای دیگه نمیشه زد. ببین چقدر قشنگ شد، واقعا صاف. آره مثل مال من هم شد. خیلی خوشگل شد. فقط ما چون داریم ماشین میشوریم تو این گرما و اینکه داریم زحمت میکشیم، فکر نکنیم این کار آسونیه. خیلی کار سختیه. مثلا میخوایم ماشین بشوریم و این کار و اون کار بکنیم و به آب بکشیم و وینگو بعد دولا بشیم و این حرفا. ولی اینکه توی این گرمای بسیار زیاد هوا 38. آره 38 درجه است. و اینکه شما تنها لطفی که میتونین بکنین دنبال بکنین و اون زنگوله بغلش هم بزنین که ویدیوهامو سریعتر به دستتون برسه و اون لایکش هم بکنین و تو کامنت ها نظرتون هم بگین. پیج من سامر ایکس 713. پیج منم پاسا نایبی خط فاصله 4 ایه. خب بچه یه تریلی شد. به خدا من نکردم، جیمیلم کرد. شما آبشو تموم کردی؟ ما بچه من آب بریزم الان میام. بچه ها ما اصلا به خدا قسم تو ویدیو قبلمونم بهتون گفتیم با ادیت کاری نداریم. فقط اگه یک کوچولو ادیت کنیم پلاک معلوم نشه، وگرنه اصلا پلاک دست نمیزنیم. فقط لایک و کامنت هم یادتون. فقط ما الان پاز میکنیم، مثلا آبمون رو پر کنیم و میایم دوباره. الان بچه ها پاز کردیم، فقط ما بدون لطفا لایکتون هم بکنیم. بابا بشو
نشیدیم و معلوم نیست ولی بهتون باید نشون بدیم. این بس 3 نفره میگیریم. آتشون میگفتیم ناداره. خوبه بهتون پیشنهاد چه خوبی؟ 100,000 تومن میگیم کم کنه. و همین ما 4 سال دارم. حالا 4 سال می‌ذارم. بچه‌ها نگاه کنیم این فشار میشه. مثلا مثل با من خودم کلی خوب شدم. دستم خیلی خیلی شد. و اینکه ما الان اگه برای سوال کدوم شهریم پرشم هست. اینجا ما در بازی میکنیم. یه تبلیغ بازرگانی رفتیم و اومدیم فقط ما پلاکو میپوشونیم که مثلا پلاکمون نه چون که اون کسی که من برش پوشونیم گفته که پلاک من نه. الان ما فشم هستیم ولی مثلا متولد تهرانیم. کلا یک ساعت 2 ساعت اومدیم. چیز میشه همه شد بچه ها ماشین به این همیزی دیدیم آخر ویدیو بهتون نشون میدیم فقط همین. بعدی میخوایم ولوو رو تمیز کنیم. بعدش هم باگی بعدش هم موتور. البته اون موتوری که با شما میگیم موتور معمولی نیست، موتور چهارچرخ سوزوکیه. بعدشم بچه این موتور خیلی قدرتیه. یعنی مثلا همه موتورها قدرتی تره، مثلا مسابقه ایه. واسه بیم اینجا رو آب چه شب بزخم اون دستگاه شیشه رو نمیدونم. بچه ها ویدیو رو پاس میکنیم برای اینکه طول نکشه
بعد آخر سر فاینال رو بهتون نشون میدیم. ما اصلا به